درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به شمایی که همچنان بیننده این کانال یوتیوبی هستی، حتی با اینکه یه خورده با من اختلاف نظر داری به گفته خودت، ولی بازم بیننده برنامه این کانال هستی و برنامه را مفید میابی. هدف از تهیه این برنامه امروز درخواست کمک هست و تا قبلش باید یه خورده مسائلی رو یکم میخوام توضیح بدم بهتون. در طول این مدتی که من وارد عرصه رسانه و کارهای تلویزیون و اطلاع رسانی شدم به طور کلی از صدای آمریکا، تا همینجوری بعدش اخراج شدم از صدای آمریکا و بعد هم این برنامه اپوزیت رو شروع به ساخت کردم. خب خیلی مسائل رو دیدم، اتفاقا با گروه‌های مختلف اپوزیسیون هم بدون که خودم بخوام در تماس با هم برقرار شد و یه سری مسائلی هم سر در آوردم و نقطه نظراتی هم که پیدا کردم برای این اساس و کلا به این نتیجه رسیدم که مهمترین کاری که هر کدوم از ما میتونیم انجام بدیم به عنوان یک ایرانی که خواستار پیشرفت و دیدن صلابت ایران هست، این هستش که اطلاع رسانی بکنیم، آگاهی رسانی بکنیم، همدیگر رو آگاه بکنیم. و خب الان هم خوشبختانه اینترنت یک ابزاری در اختیار ما داده، همین پلتفرم‌های شبکه‌های اجتماعی به ارزون ترین شکل ممکن میشه این کار رو انجام داد. میتونیم همدیگر رو مطلع بکنیم و به اصطلاح آگاهی همدیگر رو ببریم بالاتر. در طول این مدت، یعنی زمانی که من صدای آمریکا کار میکردم، متوجه این موضوع شدم که خب این تلویزیونی که خیلی هم عریض و طویل هست، مثلا اون موقعی که من کار میکردم بخش فارسیش حدود 200 کارمند داشت و این هزینه اداره این 200 کارمند و تمام اون تشکیلات، استودیوهای مختلف و کروهایی که استودیوها رو میچرخوندن، یه چیزی در حدود مثلا اون زمان صحبت 20 تا 40 میلیون دلار در سال بود، ولی جان مطلب ادا نمیشد. یعنی اون چیزی که بعد به مردم گفته میشد، اون خبری، اون اطلاع، اون آگاهی که بعد به مردم رسونده نمیشد. این اصلا انگیزه من شد، چون این خیلی منو خشمگین، خیلی ناراحتم کرد از این موضوع که دیدم چقدر مردم ما تشنه این آگاهی هستن و چقدر دنبال این آگاهی هستن و چقدر راحت به اشتباه میفتن، بخاطر اینکه آگاهی غلط بعضی وقتا بهشون داده میشه. و بعد متوجه شدم که بابا این رشته سر دراز دارد و اصلا یک جریانی اون ور قضیه نشسته و نمیذاره که این آگاهی درست به دست مردم برسه. و این که مثلا صدای آمریکا نمیرسونه این آگاهی رو به دست مردم، در پوشش میس منیجمنت یا سوء مدیریت قایمش کرده بودن، ولی اتفاقا یک اراده‌ای بود، یک مدیریتی بود که این سوء مدیریت اعمال بشه تا برنامه درستی به مردم داده نشه. وگرنه اونجا خبرنگاران خیلی خوبی هم کار میکردن، کسانی بودن که دغدغه هم داشتن، دغدغه آگاهی رسانی درست داشتن. ولی خب بالاخره هر کسی در زندگیش، یعنی همه ما نیازمند این هستیم که آخر ما بعد اینجا تو آمریکا اینجوریه، بعد یه سری هزینه داری، یه سری صورت حساب میاد برات، بعد پرداخت بکنی. اگه بخوای خیلی این اطلاع رسانی رو بذاری جلو، بعد اون صورت حسابات میمونه و این میشه که وارد دست انداز میشه زندگی. وقتی هم که خانواده داری و یه سری آدم دیگه هم بهت وابستن، خب عملا نمیشه همچین کاری کرد. حالا این که در مورد من اتفاقاتی افتاد که اولا خب من هزینه هم خیلی کمتر بود و اینا همه اتفاقی شد، واقعا خیلی اتفاقی شد و تونستم. خیلی هم سخت گذشت، با اینکه هزینه هم خیلی کمتر بود، ولی خیلی خیلی بهم سخت گذشت تا تونستم این برنامه اپوزیت رو راه بندازم و بعد هم از شما کمک بگیرم و شما هم کمک کردین و خلاصه سالانه کمکی می اومد از طرف مردم، تا اینکه به هر حال دیگه برنامه اپوزیت رو به نوعی بعد از مثلا فوت پدرم دیگه نصف و نیمه انجام دادم و بعد از این خونریزی مغزی که دیگه کلا اصلا برنامه اپوزیت رو، یعنی به لحاظ جسمی دیگه توان تهیه‌اش رو نداشتم. یه 2 تا دیگه هم درست کردم، ولی بعد متوجه شدم که خیلی کارش زیاده و من الان دیگه نمیتونم برنامه اپوزیت بسازم. به هر حال یه چیزایی مثل شبه اپوزیت، حالا گزارش‌های اپوزیتی میدم، تقدیم حضورتون میکنم، هر از گاهی میبینین دیگه کسانی که بیننده هستن. و مصاحبه‌های مختلفی که انجام شد، خب هدف اپوزیت این بود که این
این مخالفت با جمهوری اسلامی رو آگاهانه بکنیم، این خطر جمهوری اسلامی رو واقعا درک کنیم، ببینیم که این حکومت واقعا خطر برای کشورمون، برای آینده کشورمون، یعنی آینده ما ایرانی‌ها خطرناک است. و چیزی که ما رو قوی میکنه و ضد ضربه میکنه آگاهیه. یعنی ملت آگاه رو هیچ کس از پسش بر نمیاد، هیچ جور کلاه سرش نمیره. اگه سال 57 کلاه سر مردم ایران رفت به خاطر ناآگاهی بود، برای اینکه این ابزار هم وجود نداشت، رسانه ها نبودن، انقدر آزادی عمل نداشتن و یعنی مخصوصا تو دوره بعد از انقلاب هم اصلا نشد، بعد از سال شورش 57 یا انقلاب هر چی اسمشو میذارین، به هر حال اون آگاهی که بعد به مردم میرسید نرسید. ولی خب الان به خاطر اینترنت میرسه، مردم همدیگه رو خیلی سریع آگاه میکنن و این خیلی مهم هست. ولی اینکه خب چه جور آگاهی به مردم برسن باز دو مرتبه مهمه. خوشبختانه هستن افراد زیادی الان وارد عمل شدن. اون زمانی که من کانال یوتیوب زدم میتونم بگم تنها کانال یوتیوب شخصی بودم. اکثر کانال یوتیوب های فارسی زبان متعلق بود به رسانه های بزرگ. من شاید جزء اولین کسانی بودم که تونستم یعنی اومدم یک کانال یوتیوب شخصی تقریبا راه انداختم، رسانه مستقل. اونم با یک برنامه هفتگی بود، هفته یک برنامه بود و خب ذره ذره تعداد برنامه‌ها بیشتر شد، مصاحبه‌ها در عرصه‌های مختلف. حالا بعداً متوجه شدم که به غیر از آگاهی رسانه‌ای راجع به جمهوری اسلامی و اینکه چه خطری جمهوری اسلامی، ادامه جمهوری اسلامی چه خطر بزرگی برای ایران، ولی خب متوجه شدم که ما لازم هستش که در عرصه‌های دیگه هم اطلاع رسانی بکنیم، به خصوص در عرصه تاریخ، در عرصه باز کردن تعاریف سیاسی، در عرصه به هر حال یک سری از مسائل فرهنگی راجع به اینکه ما مردم ایران متوجه شدم که خیلی همون با فرهنگ ایران خیلی اونقدری که باید آشنا بشیم آشنا نیستیم، تقصیری هم نداریم. آموزش زیر دست جمهوری اسلامی ما آموزش درستی ندیدیم. حالا بعضی از خانواده ها بودن، مثل پدرانی درش بودن که یا مادرانی درش بودن که بچه‌هاشون رو آموزش میدادن، خودشون شخصا آموزش میدادن، با شاهنامه آشناشون میکردن و فرهنگ ایران بیشتر آشناشون میکردن. ولی عموما بیشترمون این آشنایی رو به دست نیاورده بودیم، با فرهنگ خودمون، با تاریخ خودمون بیگانه بودیم و این لازم بود که یه بخشی از رسانه ها این کار رو انجام بدن که خب الان میبینم خیلی زیاد هم شده، محتوای فرهنگی و تاریخی خیلی زیاد ساخته میشه. حالا بد و خوب داره، بعضیا خب خیلی خوب هستن، بعضیا یه خورده جهتدار این کار رو انجام میدن، ولی بازم خوبه به نظر من در جهت بردن آگاهی جمع و بالا ببره خب مفید هست. و گفتم مردم آگاه مردم ضد ضربه هستن. من فکر میکنم که مردم ایران واقعا الان رویینتن شدن از این نظر و از خطرات بزرگ دیگه تهدیدشون نمیکنه، ولی خب همچنان از نظر اینکه به کلاه سرشون بره منظورم، یعنی خطرات بزرگ همچنان در کمین ما هست. کشور ثروتمندی داریم، خیلی ها چشم طمع دارن به کشور ما، ممکنه فارسی هم حرف بزنن، ممکنه در ایران هم به دنیا آمده باشن، ولی فروختن روحشون رو، به نظر من فروختن خودشون رو به اون دشمنان ایران فروختن و در جهت خلاف اون چیزی که منافع ایران هست حرکت میکنن و مردم رو خیلی وقتا به اشتباه میندازن به خاطر واقعا 2000 پول. حالا بحث رو کوتاه بکنم در مورد داستان آپوزیت و اینکه چطور آپوزیت به وجود اومد و من چه تجربه‌ای داشتم پیدا کردم بعد از تجربه که در صدای آمریکا داشتم. خب حضور در برنامه‌های بزرگی مثل پارازیت و برنامه‌های دیگه و اینکه چی دیدم اونجا، به نظر من خودم فکر میکنم که بخشی از تاریخ ایران من باید اینا رو بیان بکنم یه روزی و حتما تو برنامه هم هستش که این رو در قالب یک مجموعه برنامه تقدیم حضورتون بکنم. تقدیم ملت ایران، مردم ایران باید بدونن که در رسانه‌های فارسی زبان خارج از ایران چه گذشته و بعد هم تجربه‌ای که بعد داشتم با تلویزیون‌های لس آنجلسی، از تلویزیون اندیشه، تلویزیون پارس، تلویزیون کانال وان، ایران فردا، اینا جایی بود که مستقیما باشون تجربه داشتم. هیچ کدومشون تجربه‌های عالی نبود، تجربه خیلی خوبی نبود. حالا هر کدوم دونه دونه راجعشون صحبت می‌کنم. تا آخرش هم که همین تلویزیون گردآفرید بود که میتونم بگم بدترین تجربه من بود و اینها رو دونه دونه بعد خدمتتون بگم که چی شد واقعا، چه اتفاقی افتاد و چطور گذشت
بگذریم از اینا که بگذریم، میرسیم به این که من خیلی سعی کردم که بتونم از یه راه دیگه یه محل درآمدی پیدا بکنم. میگم مخصوصا با دلیل اینکه با این تلویزیون همکاری کردم برای این بود که بشه یا باریکه جور کرد که من لازم نباشه بیام به شما از شما بخوام کمک بگیرم، که نشد متاسفانه. یعنی نمیدونم، شاید من بلد نبودم ولی خب نشد. و در ضمن جایی هم که فاند میدن، فاندها رو معمولا دولت ها میدن پشتش هستن و خیلی نیت خوبی ندارن. حداقل اون چیزی که من متوجه شدم، این فاندی که میدن بالاخره یه جوری از شما یه خواسته ای دارن که یه بخشی رو سانسور بکنی، آزادی تو میخوام بگیرن. این آزادی برای من خیلی مهم بود، خیلی هم ارزش داشت که من اگر دارم این کار انجام میدم با آزادی کامل این کار انجام بدم. برای همینم طرفدار هیچ حزب و دسته و گروهی هم نشدم در طول این مدت و فقط طرفدار ایرانم، وفادار به ایران و حقیقت. و وفاداری به ایران یعنی وفاداری به حقیقت، وفاداری به ایران یعنی وفاداری به انسانیت. اون چیزی که من از ایران یاد گرفتم و از تاریخ فرهنگ ایران یاد گرفتم این بوده: برای ساختن ایران باید آدم خوبی باشی، باید به حقیقت وفادار باشی، باید انسان دوست و نودوست باشی. برای همین هستش که این راه رو پیشه کردم و خب خوشبختانه این کاری هم که انجام میدادم یه کاری بود که این 3 تا پارامتر رو داشت، یعنی آزادی که از همش مهمتره، ایران در راستای ساختن ایران، بهتر شدن ایران و اطلاع رسانی، آگاهی رسانی. خب این میتونم بگم کار رویایی بود و هست برای من و خب خوشبختانه تا الان تونستم 12 ساله که هر جوری بوده این کار رو من جلو بردم. از سال 2013 که شروع کردم الان سال 2025 هست، 12 سال و 2-3 ماهه که من دارم این کار رو انجام میدم و خیلی هم خوشحالم از اینکه این کار رو انجام دادم و تجربیاتی که به دست آوردم و الان هم واقعا نیازمنده به کمک شما هستم. یه لینکی هست، لینک گوفاندمی در دیسکریپشن همین ویدیو من میگذارم هست، اگه روش کلیک کنین روی دیسکریپشن میبینین لینک رو و از اون طریق میتونین به اپوزیت کمک رسانی بکنین. روش‌های قبلی هم البته هست هنوز، ولی همون این از طریق گوفاندمی اگه بتونین این کار انجام بدین ازتون سپاسگزار میشم. سپاسگزاری ویژه. اگر نمیتونین کمک بکنین، دانشجو هستین، پناهنده هستین، توان مالیشو ندارین، این ویدیو رو اشتراک گذاری بکنین با کسان دیگه، با تمام دوستانتون. یه ویدیو یه ورژن کوتاه‌تر 2-3 دقیقه‌ای هم درست کردم به زبان انگلیسیه، میتونین برای تمام دوستان غیر ایرانیتون بفرستین اون رو که اونجا هم باز همه لینک گوفاندمی هست و خیلی کوتاه و خلاصه توضیح داده شده که این اپوزیت چی هست و چرا نیاز به کمک داره. به هر حال سپاسگزارم ازتون از توجهتون به این برنامه. برنامه‌های دیگه‌ای در دست دارم به غیر از گزارش‌های اپوزیتی و تحلیل روز، گفتگو با متخصصان نظامی. این کارا رو انجام دادیم. برنامه‌های فرهنگی که با پدر عمر گرامی ساختیم، برنامه‌های علمی که با دکتر نوذری گرامی ساختیم و همینطور برنامه‌ای که خودم 2 مرتبه در دست تهیه دارم، برنامه‌های تحقیقی تاریخی در دست تهیه دارم، همین الان دارم روش کار میکنم، ولی خب احتیاج به حمایت مالی دارم از شما. سپاسگزارم و امیدوارم که ببینمتون در آینده، سالهای سال همینجوری با هم باشیم. خلاصه اگر این برنامه رو مفید یافتید، در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشین. اگر با سبک و سیاق اینجور اطلاع رسانی موافق هستین، اطلاع رسانی بی‌طرف در راستای وفاداری به ایران و مردم ایران، فقط نه جهت‌دار نه طرفداری از هیچ حزب و دسته سیاسی، اگر با این نوع اطلاع رسانی موافق هستین حتما حمایت کنین از این کانال. سپاسگزار میشم ازتون. سعیداری و بدرود.